بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان سلام، به مدرسه آنلاین گاج خوش آمدید. من علی مجیدی هستم، مدرس و مؤلف فیزیک کنکور، دانش آموخته مهندسی مکانیک از دانشگاه تهران، نویسنده کتاب خط ویژه گاج و و و و این حرف رو بزنیم کنار. آقا قرار با هم دیگه در مورد درس فیزیک صحبت کنیم. روزهای یک شنبه بدون تعطیلی تحت هر شرایطی، از آسمون سنگ هم بباره، ساعت 4 قرار کلاس من شروع بشه و تا ساعت 7 فیزیک 10، 11 و 12 رو به صورت تستی و تشریحی برات ببندم. یعنی هم امتحان نهایی خیالت راحت بشه، هم فیزیک کنکورتو به طور کامل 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 با هم دیگه جمع بندی کنیم. رفقا امروز جلسه صفره، قراره با سبک تدریس علی مجیدی آشنا بشید. خواهش میکنم بعد از کلاس امروز تو گوگل یا سرچی بکنید علی مجیدی، تو اینستاگرام این برنامه بچرخید، با سبک کاری بنده آشنا بشید. میخوام شما رو آشنا کنم با مفهومی ترین نوع مطالعه درس فیزیک. رفقا پارسال دانش آموزی همین روزا بود به من مراجعه کرد با درصد فیزیک بسیار پایین، حالا عددش رو نگم، خیلی خیلی پایین. دانش آموز من نبودش، میخواست پشت کنکور بمونه، اومد با من مشورت کنه. کارنامه‌اشو دیدم خوش شدم، گفتم چه درصدی منفی فلان درصد. واقعا من کلا حافظم ضعیفه، کلا حفظ یادم ضعیفه. آقا به رگ غیرتم برخورد، گفتم فیزیک کجاش مفهومی، کجاش حفظیه؟ این فیزیک مفهومی رو چرا من باید حفظ کنم؟ آقا بیا جزوه من رو کن. راست میگفت بچه‌ها، جزوه رو با هم جمع زدیم، دیدیم آقا حرکت شناسی ماشاءالله 30 تا فرمول، دینامیک 23 تا، برو جلو نوسان، موج، صوت و آقا دانش آموز 300 400 تا فرمول باید حفظ می‌کرد. خب معلومه سر جلسه کنکور هول میشه و درصدش از 70 80 تبدیل میشه به منفی 5 6 درصد. پس نگران نباشید. بهترین راه مطمئن باشید آموزش مفهومی فیزیک کنکوره. امروز قراره براتون بچه‌ها اون 20 درصد آخر سال 11 که متاسفانه مصادف شد با این بیماری کرونا و اکثر بچه‌ها تو آموزش ضعیف آنلاین مدارس این قسمت رو خوب یاد نگرفتن، رو قرار پوشش بدیم و ببینیم چه نکات قشنگی از دلش میشه در آورد. بریم سراغ مغناطیس. بچه‌ها من یه توضیح خدمتتون بدم، استقبال بیش از حدی از کلاس بوده، در واقع لطف بیکران شما نسبت به انتشارات کاج بعد علی مجیدی باعث شده سرور ما بیش از اون چیزی که فکر می‌کردیم بهش فشار بیاد. برای همین بچه‌های پشت صحنه چند ده نفر دارن کارو هندل میکنن که انشالله بدون قطعی صدا و تصویر بتونیم کلاسو پیش ببریم. من اگر اجازه بدید 5 دقیقه 3 4 دقیقه از خدمتتون مرخص میشم تا این مشکل فنی رفع بشه. میبینمتون پرقدرت. دوستان فکر کنم مشکل صدا و تصویرمون دیگه رفع شدش و میتونیم کلاس رو رسما استارت بزنیم. باز هم از تاخیر به وجود اومده، بنده از شما معذرت خواهی میکنم. عرض کردم مشکل از مجموعه گاج نبوده و میگم لطف بیکران شما باعث شده که سروری یکم قرقاتی بشه. خب شروع میکنیم بچه ها. آقا فصل مغناطیس، آره فصل مغناطیس، فصل آخر فیزیک 11 مغناطیس و الغا رو قراره با هم دیگه در موردش صحبت کنیم. میدان مغناطیسی به گوشتون خورده؟ مولدهای میدان مغناطیسی هم میشناسید؟ چیا بود عزیزم؟ سه تا بود دیگه. آقا یه سیم راست حامل جریان باشه میتونه میدان تولید کنه واسه من، حلقه یا پیچه، و سومیش سیمولوله. مهمترینش سیمولوله است. امروز میخوام آنالیز کنم، نه سطحی، عمیق. تمام جیکوپیکشو واسهت بریزم بیرون، یاد بگیری سیمولوله یعنی چی. آقا میدان تولیدی توسط سیمولوله، رابطه شو کتاب درسی است. میدان میو ان آی بروی ال. بله بله، رمزی هم بچه ها روش میذاره. حالا بگیم نمیدونم بگم آقا بگم میگم موهای ننه مثلا آیدین لخت لوله ای، کار به این چیزا ندارم. بچه ها فعلا خود رابطه رو آنالیز کنیم که چی به چیه. آی که همتون میدونید آی چیه؟ جواب منو بده. آی چیه؟ آره کلا آی جریانه، جریان. این ان بزرگه یعنی تعداد حلقه. و اما مهمترین نکته که داریم بچه های ال لامصبیه که تو مخرجه، این ال رو نباید با یه ال دیگه ای که الان در موردش صحبت میکنم اشتباه بگیری. این ال طول هسته آهنی، طول خود سیمولوله است، طول هسته آهنی. آقای مجیدی جون دلم، این اله رو با چی اشتباه نگیرم؟ میگم ببین، خوب گوش کن،
این اله با طول سیمی که دور این پیچوندم نباید اشتباه بگیری. یه رابطه ای داره، تعداد حلقه رابطهشو بگو. آه چی شد؟ تو که تازه یکی دو ماه پیش اینو خوندی چطور یادت رفت؟ میبینی بچه ها چقدر حفظ کردم بده؟ حالا بیا با هم دیگه بفهمیم. یه مثال میزنم خوب گوش کنید. من فرض کنید همین دستبندی که دستم رو باز میکنم یک دایره است دیگه، خوب گوش کن. من این دایره رو باز میکنم، دستبندم باز میکنم، میشه یه تیک سیم، یه تیک سیم. طول این سیمه، ناخو طول این سیمه با این دایره یه اشتراکی داره. به نظرت مساحت این دایره میشه طول این سیم یا محیط این دایره؟ جواب بده. آوری کلا، محیط این دایره. بچه ها رابطه محیط دایره رو یادته؟ دو پی آر دیگه، قطر ضرب در عدد پی. خب حالا فرض کنین شده مثلا 10 سانت. من از بچه های پشت صحنه خواهش میکنم یه سیم به من بدن. میگم آقا یه سیم به من بدید، میخوام حلقه بسازم. بچه ها سیم به من میدن 100 سانت. میگم آقا این به چه درد من میخوره؟ میگم این ال، این الی که اسمش هست طول سیم، به چه دردی میخوره؟ میگن آقای مجیدی کفران نعمت نکن، بیا آقا 10 سانت لازم داری؟ یه قرچی بده، قرچ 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 قرچ، 10 سانت 10 سانت 10 سانت 10 سانت، برات جدا میکنم. یعنی 100 طول سیم 10 مواد لازم برای ساختن یه دونه حلقه. پس ای والا 100 تقسیم بر 10، بچه ها من 10 تا حلقه دارم. رفقا این رابطه رو حالا فهمیدی؟ من اسم این اله رو میذارم طول سیم، طول سیم خرکی، طول سیم خودمونی. آقا این سیمه رو نباید با این اله قاطی کنیم. پس جوای منو بده، میدان تولیدی توسط سیمولا رابطه شی بود؟ تخته رو نبین، بلند بگو میو ان آی بر روی ال. نشیدم میو ان آی بر روی ال. الی که تو مخرجه طول سیمه یا طول سیمولوله؟ آوری کلا، طول بلند، طول سیمولوله. یه علم داریم به معنای طول سیم. کجاه؟ تو ذات کثیف این انه، تعداد حلقه. چجوری به دست میاد؟ میگم نگران نباش، طول سیم یعنی ال، بگو یعنی ال، یعنی ال تقسیم بر محیطش. بچه ها این آره یعنی چی؟ میگه آقا شعاعی دیگه. میگم آره شعاعی چیه به نظرت؟ میگی من اومدم دور یک استوانه فلزی دارم سیم میپیچم، پس شعاع هر این حلقه من برابر است با شعاع دقیقاً این استوانه. این تا اینجا. بریم جلوتر ببینم چی به چیه. بچه ها راستی واحد میدان مغناطیسی چیه؟ آفرین تسلا. به اصلیه تسلاه. توی که میگی گاس داری واحد فرعیه رو میگی. چه زمانی تسلا به دست میاد؟ جریان واحدش آمپره یا میلی آمپره؟ خب معلوم آمپره. ال که طول سیم لوله باشه واحدش سانته یا متره؟ درست حسابیشو بذار متر. خب اگر تو همه چی رو اینه بچه آدم جا گذاری کنی طبیعتا تسلا به دست میاد. ولی مسئله چیه؟ میبینی جلوتر یه واحد دیگه ای داریم به نام گاوس. همه تون میدونید که یک تسلا، برگردم صفحه قبل، یک تسلا 10^4 گاوس استش. یعنی بچه ها تسلا رو خواستی به گاوس تبدیل کنی ضرب در 10^4 چند میکنی بابا؟ مثبت 4. حله؟ گفتم سوتی های سیمروله چی بود؟ مرور کنیم. بیا ببینم رابطه شو بگو با تو هم چیکار میکنی؟ میو این آی بر روی ال. سریع تایپ کن ببینم تو قسمت چتت این اله طول چیه؟ طول سیم خرکیه یا طول سیمروله؟ تو میگه آوری کلا طول سیم لوله. این ذات کثیفش گفتم چی داره بچه ها؟ ال. ال بروی دو پیار. دو پیار همون محیط دستبند من بود. ال چی بود؟ طول سیم خرکی، همون سیمی که بچه های پشت صحنه به من دادن. طول سیم رو تقسیم بر دو پیار میکردیم. بچه ها این آر، این آر شعاع چی بود؟ شعاع همون
استوانه حله. برو بریم، برو بریم سراغ سوال اول. از کنکور سراسری 93 شروع میکنیم. سوال گفته، سوال بعد میخونم، حواس اینجا. طول سیملوله ای، یعنی ال، همونی که تو مخرجه ها، ال 20 سانتی متر. غلط کرده، 20 سانتی آقا، آقا ما متر کار میکنیم، 20 سانتیه. 2 ضرب در 10 به توان منفی 1 متر داره. 200 حلقه است. میگم خدا رو شکرت اینو داد بهم، اینو داد. به صورت منظم پیچیده شده است. اگر از آن جریان 5 آمپر، آقا دیگه دمش گرم دیگه، همر داره مشی میده، آمپر میده، میلی آمپر نمیده، میدان مغناطیسی در داخل آن چند گاوس میشود؟ با من بیا. کنکور سراسری 93 بچه، تا تست 99 یعنی داغ ترین تست های کنکور رو براتون کار میکنم و سوالات تألیفی، سوالات جذاب، سوالاتی بالاتر از سطح تست کنکور سراسری که اگر کنکور 99 رو دیدید دیگه سخت‌تر از سالهای گذشته بود. اگر کنکور 1400 باز هم خواست سطح سوالات رو بالا ببره، که قطعاً این کارو میکنه، اگر من علی مجیدی هم میگم کنکور 1400 به شدت مفهومی تر از کنکور 99. چرا میترسی؟ به خدا به نفته، به پیر به پیغمبر به نفته. آقا هر چقدر کنکور رو سخت‌تر کنم من بیشتر خوشحال میشم. نه من، تمام شاگردای من در سراسر ایران، از جنوبی ترین نقطه ایران تا شمالی ترین نقطه ایران، علی مجیدی داره درس میده. گفتم خیلی راحت اینترنت رو باز میکنی، تو گوگل میزنی علی مجیدی، یا تو اینستاگرام یکم میچرخی، با سبک من آشنا میشی. رفیق، کنکور سخت بشه دیگه، اون کسایی که فرمول حفظ میکنن دیگه، اونایی که تکنیک های زیر 2 ثانیه اینطوری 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 میکنن، اینا جواب نمیده، اینا نمیتونن پاسخ بدن. بس به نفته، به خدا به نفته. با من بیا، میریم جاگذاری میکنیم. رابطه رو بگو ببینم. موهای ننه بادا آیدین گفتم چجوریه؟ لخته یا لولهیه؟ فرق نمیکنه. جاگذاری میکنم، بهت میده موسف رو. 4π ضرب در 10 به توان منفی هم. آقای مجیدی جون دلم، پی رو 3 بذارم؟ نه، فقط زمانی پی رو 3 میذاری که خود سوال به تو اجازه داده باشه. در غیر این صورت همون عدد یا همون 3.14 رو استفاده میکنید. بابا گزینه رو نها کن، پی داره دیگه، معلومه همین پیه رو باید بذاری، یعنی استفاده کن، دست بهش نزن. خب موسف رو میذاریم. N تعداد حلقه 200، I جریانم به من داده 5، به روی L طولش 2 ضرب در 10 به توان منفی 1. برو بریم. آماده ای؟ برو بریم. نها کن دوره با 200 میزنم سری، 10 به توان 2 میمونه. خب 10 به توان منفی 1 مخرج مومن بیاد بالا میشه 10 به توان مثبت 1، با این 10 به توان 2 میشه 10 به توان مثبت 3. یه 5 ضرب در 4 دارم که میشه 20. خب بچه ها 10 رو ازش قرض میگیرم، با 10 به توان 3 میشه 10 به توان 4، با این 10 به توان منفی 7 کلن 10 به توان منفی 3. ببین قربت برم چی شد، دوره با 200 زدم یه 100 موند، 10 به توان منفی 1 رو بیارم تو صورت همون 10 دیگه، 10 ضرب در 100 1000، یعنی 10 به توان 3. 5 4 تا 20 تا، یه 10 هم اینجا تولید شد آخ جون، که با 10 به توان 3 شد 10 به توان مثبت 4، یه 10 به توان منفی 7 داری، 10 به توان منفی 7 ضرب در 10 به توان 4 میشه 10 به توان منفی 3 دیگه. دیگه چی میخوای از این بهتر؟ یه 2 داری و پی میشه 2، با منی؟ یه 2 داری و 1π، 2π ضرب در 10 به توان منفی 3. آقای مجیدی جانم چرا حواست نیست؟ میگم حواسم هست. بیا بیا، گفته چی؟ گاوس. بچه ها گاوس میگفت، تو میگفتی 10 به توان مثبت 4 یا منفی 4، بگو آفرین، 10 به توانه؟ غلطه، غلطه آقای، غلطه، غلطه آقا، غلطه. گوش کن رفیق، بیا این مشکل رو حلش کنیم، ناخید بچه ها، 1 تسلا 10 به توان مثبت 4 گاز قربونت، همه تونم میدونید. پس 1 گاز 10 به توان منفی 4 تسلاه. اینو که همه میدونید، برای چی اومدی کلاس من؟ گوش کن یه چیز بهت یاد بدم صفا کنی.
ببین تو بحث تبدیل واحدا معمولا کابوس دانش آموزا اینه که آخر سال حرف از گاز بزنه. بیایم مشکل رو حل کنیم. من به دانش آموزای کلاس حضوریم در سرتاسر ایران اینجوری یاد دادم. گفتم ببین قربونت، اگر جمله خبری بود خودشه آقا، خودشه خودشه. اگر سوال ازت پرسید برعکسشه. یعنی چی؟ یعنی گوش کن یعنی بهت گفت گاز، تو میگی دوت منفی چهار گاز، دوت منفی چهار گاز، دوت توانه منفی چهار آباری کلا. اگر اومدم بهت گفتم آهای آهای آهای، میگم چه خبره؟ میگی میدانم 200 گازه. میگم جملت خبری بود دیگه. میگه آره دیگه، دارم میگم میدان 200 گاز است، زارت نقطه. من اینو میام ضرب در 10^-4 میکنم. ولی بچه اگر آخر سال از من بپرسه که میدان چند گاز میشود، جواب آخر رو ضرب در 10^-4 میکنم. چرا؟ چون شما در واقع تسلا به دست آوردی، خودت خبر نداری، داری تسلا رو به گاز تبدیل میکنی. یه جمع‌بندی کنم. حواسا اینجا انقدر گاز است، تایپ کن ببینم. انقدر گاز است جمله خبریه، 10^-4 یا 10^-4؟ بدو ببینم 10^-چند. آها آها آها، مرسی. بفرستید. بدو. ای والا وقتی بهت میگه انقدر گاز است، تو میگی جمله خبریه گاز 10^-4. حالا اگه ازت بپرسم میدان چند گاز است، بپرسم این علامت سوال لامصب تهش باشه، باید جواب آخرتو ضرب در 10^-4 کنی. این عددو به دست آوردی زغ زده نشیا، ضرب در 10^-4 میکنم، چون پرسیده که چند گاز میشود. آقا این که با این میشه 10^-1، یعنی 20 یعنی 20 آواری کلا. گفتم این جمله رو مخیه چی؟ چند گاز هست دیگه، واسه تو رو مخت نیست، تو بلدی جواب منو میدی خستگیم در ادا. برو بریم 1، 2، 3. آقا میدان اینقدر گاز است، جمله خبریه 10^-چند، -4 یا -4؟ بفرستید. مرسی بودا. به به، سیستم الان هنگ میکنه. مرسی ماشاءالله به این همه جمعیت، ماشاءالله به لشکر انتشارات گاج. ایوان حالا چند گاز میشود، چند گاز است، دارم ازت میپرسم 10^-4 یاد گرفتی؟ بریم جلوتر. سوال کنکور سراسری 98 داغ ناکن. من نمیام سوال واسه حل کنم دانشجو آزاد 20 سال پیش که اصلا دیگه تو کنکور نیاد. شاید خیلی جا این کارو بکنن، واسه تو هم خیلی جذابه، میگی اه تست رو تو 2 ثانیه حل کرد، ولی آدرس نمیزنن، تست رو نمیبینی که 20 سال ازش نیومده. آره خیلی قشنگه اونا، ولی بچه تو کنکور نمیاد. سوالای داغ با هم کار کنیم. کنکور سراسری برای عکس تجربی خانم دکتر آقا دکتر سال 98. سیملوله دوباره به طول، جواب منو بده، این 60 سانته ال یا ال؟ الیه که تو مخرجه یا الیه که تو ذات کثیف انه؟ بفرست ببینم. آها ایوال، پس این الیه که تو مخرجه، دوستش ندارم 60، خیلی چرت و پرته. درستش کن از اول. 6/10 یعنی 6 ضرب در 10^-1 دارای 200 حلقه است. ای چقدر تستای کنکور تکرار میشه. از آن جریان 5 آمپر میگذره. آیم بهت داده این دفعه میدان گفته چند تسلا هست، یعنی هیچی، یعنی همه رو این بچه آدم جاگذاری کن، اوتومات تسلا به دست میاد. برو بریم موهای ننه آها لخته. برو بریم رفیق. 12 ضرب در 10^-7 تعداد حلقه چنده؟ 200. با من داری میای؟ منو نگاه نکن، کلاست ها، مدرسه است اینجا. قلمت کو رفیق؟ قلم دستته، کاغذ دستته، داری با من میای جلو؟ مینویسم تو هم مینویسی؟ حله.
بنابراین جریانم به هم داده عزیز دلم 5، طول سیم لوله 6، ضرب در 10 به توان منفی 1. دوباره که رفتیم رنگش هم آبی کنیم، خب 6 و 12 به ضرب میشه 2، 2 5 تا 10 تا، درسته؟ با این دوتا صفره میشه 10 به توان 3، درسته بچه ها؟ یه 10 به توان منفی 1 تو مخرج دارم، بیارش بالا میشه 10، پس اینو میکنه 10 به توان مثبت 4. خب 10 به توان مثبت 4 با 10 به توان منفی 7 جمع میشه 10 به توان منفی 3. تموم شد. چی موند تو صورت؟ کلن یه 2 موند و 10 به توان منفی 3. آوری کلا، این هم یه سوال دیگه، ولی بچه ها این سوال ها در شأن شما نیست. بریم جلوتر سوال واسه حل کنم صفا کنی. بیا جوی نه. بله، به به، چه تستی، چه تستی. نبینم این شکلی باشی ها، نبینم این شکلی باشی. بیا اینجا، این دیگه میشه تست تألیفی فراتر از تست کنکور، یا تست تألیفی فراتر از سطح تست کنکور. برو بریم تست چی گفته. خب سیمی به طول 48 متر. آقای مجیدی جونم، این همون الیه که تو مخرجه میگم نه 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 نه، این الیه که تو ذات کثیف ان بود تعداد حلقه رو باید ازش به دست می آوردیم، ال به روی دو پیار. آخه اصلا یکم فکر کن، خدا وکیلی سیملوله به طول 48 متر تو گاج اصلا جا میشه؟ یا الله سیملوله آوردم 48 متر، یعنی چی؟ این سیمیه که باید دور این آسه آسه ریسه ریسه بپیچونم، پس این اله رو داشته باش، باید ازش تعداد حلقه رو به دست بیارم. سوالو بخون. میگه به صورت سیملولهی بتوله. آها، این همون اله است که تو مخرجه آوری کلا، این همون اله است که تو مخرجه داده 5 سانت. همین الان درسته شون. 5 ضرب در 10 به توان منفی 2، شعاع 4 سانت، درسته شون. 4 ضرب در 10 به توان منفی 2، جریان 5 آمپر. گفته میدان، او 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 او، پسندیدم. چند گاوس است؟ میپرسه ازت. ببین حلالت نمی کنم دقت نکنی، الان وقتی ازم میپرسه میدان لامصب چند گاوس است، میپرسه به خاطر لفظ گاوس، من باید بذارم 10 به توان مثبت 4 یا 10 به توان منفی 4. بفرست جوابو ببینم. بادا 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 بادا. جواب آخر ضرب در 10 به توان مثبت 4. خب عدد پیرم خدای شکرت دادی 3. اول بریم اینو به دست بیاریم. ال به روی 2 پیار، ال 48، 2 عدد پیرم بذار 3، شعاع رو هم بذار 4 سانتی متر. 4 ضرب در 10 به توان منفی 2. خب ساده کنیم، 2 رو با 48 میزنم میشه 24، درسته بچه ها؟ 4 ضرب در 3 12، 12 رو با 24 بزن میشه 2، 10 به توان منفی 2 بیاد تو صورت میشه 10 به توان مثبت 2، یعنی 100. یه 2 هم بغلشه، پس بچه ها اینو به من داده 200. دورش قلب مرب کفتر مفتر هر کاری دوست داری انجام بده، نمیدونم. برو بریم سراغ رابطه. 12 خودش حساب کرده، موسف رو به من داده 10 به توان منفی 7، میو ان آی ان 200، آی جریان چنده؟ جریان گوشی، جریان میگه من اینجام، جریان 5. میو ان آی به روی ال، طول سیملوله 5 سانتی متر، 5 ضرب در 10 به توان منفی 2. برو بریم 1 2 3، 5 و 5 میزنی عزیزم، 10 به توان منفی 2 رو میاری تو صورت میشه 10 به توان مثبت 2، با این دو تا صفر میشه 10 به توان مثبت 4، با این میشه 10 به توان منفی 3. خب 2 ضرب در 12 که میشه 24، 24 ضرب در 10 به توان منفی 3 جواب تو نیست. چرا؟ چون دقت نمی کنی دیگه. آقا گفته چند گاوس است؟ آقا برادر من قربون شکل ماهت برم،
اینو نگاه کن، پرسیده ازت. اگه می اومدم میدانو بهت میدادم، میگفتم میدان انقدر گاز است نقطه، میدان 200 گاز است نقطه، میدان 500 گاز است نقطه. به حرمت اون لفظ گاز میگفتی 10 به توان منفی 4، ولی وقتی ازت میپرسم جواب آخر رو ضرب در 10 به توان مثبت 4 کن. داخل من ضرب در 10 به توان مثبت 4 کنم که 10 به توان مثبت 4 با 10 به توان منفی 3 چیزی نمیمونه. میگم چرا چیزی نمیمونه؟ یه 10 به توان 1 یعنی 10 باقی میماند، 2 ضرب در 12 24، یه دهم داره 240. برو بریم. این هم یه سوال دیگه. ولی بچه ها داستان سیمدوله ادامه دارد و صرفا به حل تستای کنکور سراسری اکتفا نمی کنیم. یه تست تالیفی زیبا. بچه ها یه سوال دارم، ماه عاشقشم، عاشقشم. خوب گوش کنید، خوب گوش کنید. میخوام در مورد این سوال کلی با تو صحبت کنم. سیمی را به دور استوانه تو خالی به گونه میپیچیم که حلقه ها در کنار هم و چسبیده به هم باشن. این لفظ شاید از دید تو یه لفظ معمولی و چوچی، مثلا حلقه ها به هم بچسبن. مگه من مسئول فاصله گذاری اجتماعی بین حلقه هم؟ بچسبن آقا، بچسب، راحت باش. میگم نه قربونت برم، ماجرا دارد، ماجرا دارد و ماجرا دارد. پایه‌ای بریم با هم دیگه روی صفحه سفید دقیقه دقیقه دقیق آنالیزش کنیم. برو بریم. بیا ببینم. ببین من این سیمدوله برد میکشم. اگر سیمدولمو اینجوری بکشم که یه هسته آهنی دارم و سیما رو اینجوری بکشم قشنگ با فاصله، بیا بیا بیا، آره این یه سیمدوله است و حلقا به هم نچسبیدن بچه. ولی اگر بیام من رو سایزش هم بزرگ کنم، آها خوبه، اگر بیام سیما رو به هم بچسبم اینجوری میشه، یه سیم، دو سیم، دو سه چهار، آها بیا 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 ببین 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 ببین، خوب توجه کن، خوب توجه کن، کل اینو پوشش بدم، کل اینو پوشش بدم. قبول داری؟ طول سیملولت، گوش کن، طول سیملولت توسط این سیم پوشونده شد. میگه آره. بچه دستبند رو توجه کنید، خوب توجه کن، خوب توجه کن، خوب توجه کن. میخوام تو رو آشنا کنم با یک شعاع و یک قطری که تا به امروز بهش توجه نکردی. داداش گلم، خواهر گلم، از هر جای این ایران عزیزمون که داری برنامه منو میبینی اینجا رو توجه کن. دست منو نگاه کن، چشت باز، دست منو نگاه کن. یک استوانه است، یه طولی داره که این طوله همون الیه که تو مخرجه. بله بله بچه ها، اگر من کل حقوق یک سالم رو برم از این دستبند رو بخرم، خیلی این دستبند دوست داشته باشم، یه دستبند، دو دستبند، سه، چهار، پنج، شیش، هفت، هشت، نه، ده، 500 تا دستبند تا اینجا ببندم، دستم رو بیارم، دستم با کلی از این دستبند ها پوشونده شده، درسته؟ حالا به اینجا بیام، من تو کجا میتونم بیام جلو؟ جلوتر نمیتونم بیام، واضحه؟ خب خداش، بچه دقیقه توجه کنید. اگر این یک سیم باشه، خوب گوش کن، این سیمه از این دیدگاه که تو داری میبینی، از این زاویه که داری میبینی، مگه یک قطر و یک شعاع ندارد؟ میگیم آره دیگه، مو که نیست، این لامصب بالاخره یه قطری داره دیگه، یه سطح مقطع کم، ولی به هر حال یه عددی داره دیگه، یه شعاعی داره. سیم نازک و هندزفری که داری الان باهاش صدای منو میشنوی، اون سیمش درسته نازکه، وقتی ببریش یه استوانه نازک گوگولی مگولیه، یه شعاعی داره، یه قطری داره. این شعاع و قطر سیم رو با شعاع و قطر استوانه نباید اشتباه بگیری. دستمون ها کن، یه قطر سیم،
دو قطر سیم، سه تا، چهار تا، پنج تا، شش تا، هفت تا، هشت تا، نه تا، دی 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 ام تا دی. آخی ام تا دی میگم آره. مگه صد دور حلقه نداشتی؟ میگه آره. میگم مگه ان دور حلقه نداشتی؟ میگه آره. میگم این حلقه رو با چی ساختی؟ میگی با یه سیمی که یه زخامتی داره. میگم علمی حرف بزن. میگی ببخشید، میگم یه قطری داره. میگم قطر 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 سیم، قطر سیم، همون سیمه ها، همونی که این رفیق من پشت صحنه بهم داد، همونی که اسمش گذاشتم چی؟ سیم خرکی. آره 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 آره. بیا اینجا الوری دو پیار، یادته؟ اوه چی شد آقای مجیدی؟ یعنی من الان در حال حاضر با دو تا شعا و دو تا قطر آشنا شدم؟ آره قربونت. این آر شعا استوانته که زبدر دو کنی میشه قطر استوانت، قطر اون سیملولهه. این دیه قطر سیمیه که دور این پیچوندم و این استوانه رو باهاش پوشش دادم. آقا پس من اگر بیام به جای ال بنویسم اندی که خیلی کویته، خیلی صفا میکنم، اینو با این میزنم، رابطم میشه میو آی بریه دی. و متاسفانه وای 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 متاسفانه بعضی از دوستان این همه زحمت رو نمیبینن، این همه توضیح رو نمیبینن، این همه انرژی رو نمیبینن، میگن نکته تکنیک طلایی نیدی تو جزوه، تکنیک طلایی، تکنیک سرمه‌ای راه راه، تکنیک نارنجی راه راه، تکنیک قهوه‌ای، تکنیک فلان. آقا شرطشو باید بلد باشی ها. یه دانش آموز اومد به من گفت آقا من تو فلان کتاب اینو خوندم، گفتم خیلی غلط کردی اینو خوندی، یعنی چی غلطه آقا؟ اشتباهه. مگه به شما گفته گوشان؟ مگه به شما این لفظو گفته بود تو سوال؟ میگه نه من همینجوری فرمولاشو یه جا دیده بودم جاگذاری کردم، نمیدونم چرا جوابم غلطی در اومد. میگم خب قربونت برم، بکگراندشو نمیدونی، پشت صحنهشو نمیدونی، یه فرمولیو میشنوی سر جلسه جاگذاری میکنی و جواب تو گزینه هست ولی غلطه. بچه ها یادتون باشه اکثریت بچه ها وقتی از سر جلسه کنکور پا میشن یه نگاه به مراقب میندازن، یه نگاه مغرورانه و از بالا به پایین به بقیه میندازن که چوچ ما که تموم کردیم، میان بیرون نیشه تا اینجا بازه ازش مصاحبه کنی فیزیک چند زدی؟ میگه 80 دیگه خیلی بد باشه 70 93، ولی نتایج چه میاد؟ متاسفانه معمولا یه اعشار، یه 10 به توان منفی، یه گاهن 10 به توان منفی 2 یا یه منفی بغلشون خورده. رفقا عزیز دلم، عددی که به دست میاری تو گزینه هست الزاماً جواب درست نیست و یک تست حرفه‌ای، یعنی تستی که اگر دانش آموز فلان اشتباه رو کنه طراح باید تا تهش بره عدد رو به دست بیاره و اون رو در یکی از گزینه‌ها جاگذاری کنه. واسه همین اکثر بچه‌ها میگفتن آقا سر جلسه خیلی حال میداد، ما که خدا رو شکر نداریم از این دانش آموز تو کلاسمون، فقط کافیه یکم تو اینترنت بچرخی، یکی هم تو اینستاگرام بچرخی، حال خوب دانش آموزای منو از سر تا سر ایران جویا بشی. رفقا اگر نگفته باشه حلقا در کنار هم و چسبیده به هم باشند استفاده از این داستان غلط محضه. نبینم اینو حفظ کنی یا با من بیا یه جمع‌بندی واسه کنم. خوب گوش کن ببین، یه سیم لوله دارم، یه سیم لوله دارم، یه سیم لوله. من شارژر اینو میتونم استفاده کنم؟ یه لحظه دستم نها کنید. یه سیم رو بردم بیار. بچه ها میبینه این سر رو؟ این سیم رو میبینید بچه ها؟ خاموش رو تکنم. خب این سیم رو میبینید؟ این سیم همون سیمیه که رفیق من از پشت صحنه گفتم رضا یه رفیق یه سیم به من بده. این سیم یا بفهم یه سیمشی با کلاس بسد رو بردم. این سیم یه طولی داره که اسمش بود ال. بگو ال، همونی که تو ذات کثیف ان بودش، طول سیم تقسیم بر دو پیار. من این سیمو برمیدارم دور دستم به عنوان یک
استوانه میپیچونم. الان هر حلقه ای که ساخته شده محیط شده دو پیار و این آر یعنی شعاع این استوانه، یعنی دست من. حله؟ حله یا نه؟ حالا اگر به جای که این مدلی ببیچونم بیام بدون فاصله چسبیده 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 سیما رو دور این استوانه ببیچونم، میشه همچین داستانی. رفیق مدیون منی اگر حفظ کنی ها. دی قطر، قطر کی؟ قطر این استوانه؟ نه به خدا، نه به پیر به پیغمبر، نه قطر سیمی که برداشتی و هاش این کارو کردی. اگر این اتفاق افتاده باشه به جای ال طول سیم لولت میتونی بگی دو تا سه تا چهار تا ان تا قطر، که اگه من تو مخرج به جای ال بنویسم اندی، این ان با این ان خط میخوره، یعنی سوال میشه یه سوال سرکاری. آقا میشه ازش تست بزنی؟ چرا نمیشه؟ آقا ما اصلا اینجاییم که با هم دیگه کلی تست خفن کار کنیم. بهتون قول میدم هر جلسه انقدر برات تست بزنم که دیگه حالت به هم بخوره، دیگه اصلا خونه فیزیک نخونی. همون سه ساعت سر کلاس من به خدا بسته واسه. بیا ببینم سیمی را به دور استوانه تو خالی به گونه میپیچیم که حلقه ها در کنار هم و چسبیده به هم باشند. پس برو بریم موهای ننه آیدین لونه یه تبدیل میشه به میو آی بری دی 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 قطر سیم قطر سیم قطر سیم قطر سیم همون اون قطر نازک مازوکه. خب اگر شدت جریان یک دهم باشد، جریان رو به من داده یک دهم یعنی ده به توان منفی یک، و میدان مغناطیسی انقدر گاز شود. اوه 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 خبر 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 جمله خبری دارم، جمله خبری دارم. بیایی برای بازار. میگم چیه؟ میگه میدان آوردم. میگم خب آورده باشی، چرا داری شلوغش میکنی؟ میگه آقای مجیدی. میگم بله. میگه میدانو بر حسب گاز آوردم. میگم گاز تو میگی در حسن منفی چهار. نشد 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 نشد. میگم گاز تو میگی در بتوانه منفی چهار. یه دانش آموز آقا آقا مسخره کردی ما رو. میگم چیه قربت برم، چی شده؟ چرا عصبی؟ یا خودت تو تستای قبلی میگفتی گاوس شنیدی بگی ده به توان مثبت چهار. میگم چرا حرف تو دهن من میذاری؟ ای بابا گیری افتادی ما. رفیق جنبندی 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 جملت خبری بود ده به توان منفی چهار. گفت انقدر گاوس از انقدر گاوس میشود، انقدر گاوس شده، انقدر گاوس خواهد شد ده به توان منفی چهار. سوالای قبلی ازت میپرسیدم میپرسیدم سوالای قبلی ازت میپرسیدم میدان چند گاس میشود، تو میگفتی ده به توان مثبت چهار. حالا گفته گاس است، جمله خبریه، پس من میدان رو مینویسم ده به توان منفی دو پی ضرب در ده به توان منفی چهار. خب گفته قطر سیم انتخابی چند میلیمتر است؟ بچه به میلیمتر توجه نکن. همه تو میدونید میلی یعنی ده به توان منفی سه، میلیمتر یعنی ده به توان منفی سه. وایسا فعلا کاری به اون دیگه نداشته باش. جا گذاری کنیم موسف رو داریم چهار پی ضرب در ده به توان منفی هفت ضرب داره. جریان هم داریم ده به توان منفی یک بروی دی. بریدی بچه جای این دوتا عوض کنیم واسه کم ترتمیزش کنم. چه وضعشه؟ پیو با پی بزن. آها خب ده به توان یه ده به توان منفی یک و ده به توان منفی هفت دارم، میشه ده به توان منفی هشت. یه ده به توان منفی دو دارم و یه ده به توان منفی چهار، میشه ده به توان منفی شیش. الان دی جاشو با این عوض کن میشه چهار ضرب داره ده به توان منفی هشت بروی ده به توان منفی شش. ببین عزیز دلم بیا قرمه شکل ماهت برم. ده به توان منفی دو ضرب در ده به توان منفی چهار میشه ده به توان منفی شش. یه دی تو مخرج جاشو عوض کن، جاشو میتونی عوض کنی، جاشو عوض کن. صورت چهار ضرب در ده به توان منفی هشت مخرج ده به توان منفی شش. خب الان
10 به توان منفی 6 میاد تو صورت میشه 10 به توان مثبت 6، با این میشه 10 به توان منفی 2، پس جواب میشه 4 ضرب در 10 به توان منفی 2. میگم نه، لحظه خدافظی یه چیز حواست باشه، پرسیده ازت قطر سیم، ناکن قطر سیم همون نازکه، قطر سیم همون که طولش هست ال، همون که طولش هست ال، تو ذات کثیف ان نشد ان، نشد ان، ال بروی دو پیار ار ال، طول سیم خرکی، طول سیم، طول سیم، و این دی قطر همون سیم. آقا میلی یعنی 10 به توان منفی 3. خبری بود؟ جواب منو بده، داری من نگاه میکنی؟ خبری بود؟ خودشه. خبری بود؟ خودشه. خبری بود؟ خودشه. سوالی بود؟ برعکسشه. آقا میلی یعنی 10 به توان منفی 3. اگر به تو بگم قطر سیم انقدر میلیمتر است، تو میگی 10 به توان منفی 3. ولی وقتی ازت میپرسم چند میلیمتر است، میگی در نهایت جوابم رو ضرب در 10 به توان مثبت 3 میکنم، پس جواب میشه 40، یعنی گزینه 2. به به، چقدر چیز باحال یاد گرفتیم بچه‌ها. پس یاد گرفتیم به لفظ حلقه ها در کنار هم چسبیده به هم باشد، بچه راستی به جای این جمله میتونه بگه حلقه ها فشردن. اگه گفته باشه حلقه فشردن، ما میتونیم به جای ال که طول سیم لوله باشه بگیم 100 تا قطر، 200 تا قطر، ان تا دی، 100 تا دی، دی دی قطر سیم، دی دی قطر سیم. به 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 به، بیا کارت دارم، بیا کارت دارم، بیا بیا برو بریم بریم، آماده؟ یک دو سه حرکت، برو بریم. سیمی به طوله، سیمی به طوله ال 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 24 متر را به شکل سیم لوله‌ای که قطر حلقه. ببین ببین ببین، حواسا اینجا، حواسا اینجا، قطر حلقه آن. دارم ادبیات درس میدم استاد شاپوران. استاد با اجازه، مرجع ضمیر، مرجع بیا دیگه بابا، آها مرجع ضمیر آن الان کیه؟ به کی برمیگرده سیم لوله؟ مبادا بگی آقای مجیدی این قطر همون قطریه که، مبادا بگی این قطر همون قطریه که تو مخرج میذاشتم اگر حلقه ها فشرده باشن. آقا این با اون فرق بکنه، این دیه با این دیه فرق میکنه، این دیه قطر حلقه است، به چه دردی میخوره فعلا نمیدونیم. بریم جلو. میگه جریانش هم نیمه، آیم بهمون داده. اگر حلقه ها به به، چشمم روشن، دیدی؟ دیدی چی میگه؟ میگه بدون فاصله است، میگه در کنار هم پیچیده شده، یعنی دوباره از اینجا تا اینجا حلقه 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 حلقه. میگم آره، از اینجا تا اینجا حلقه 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 حلقه. میگی بدون فاصله است؟ میگم آره. میگه آقا برم اون کاره رو بکنم؟ میگم کدوم کاره رو؟ میگی همون کاره. میگم کاره بدی نمی کنیم، غریبه هم تو جمع نداریم، منم یه 10 نفر 15 نفر باشه دوربین، بگو چیکار میخوای بکنی. میگه آقا من میخوام به جای ال بنویسم اندی. میگم به چه اجازه ای؟ میگه آقای مجیدی گفته دیگه، چرا انقدر گیر میدی؟ گفته حلقه بدون فاصله است. میگم ببخش، گیره بی خود دادم، دمت هم گرم، دمت هم گرم. میگم پس قطرم که داری دیگه؟ آره. میگه آره دیگه، قطرم دارم 400. اینجاست که دیگه من قاطی میکنم، اینجاست که دیگه رگ گردنم میزنه بیرون که عزیزم قربون شکل ماهت برم، خواهر گلم، دادش گلم، از هر جای ایران که داری میبینی من دارم خودم رو تیکه تیکه میکنم که تو بفهمی این دیه قطر سیمه و این دیه اصلا مفت نمیارزه، این قطر هر حلقه آن است. قطر سیمو داده یه میل. آقا یه چی بگم؟ بگی بگو. میگم ببین قطر سیم میل کوچولو کوچولو،
قطر و حلقه 4 سانت. اصلا به سایز قطر هم توجه میکردی میفهمیدی که این دی که تو مخرجه 4 سانت نیست، 1 میله، یعنی 10^-3 هستش. بزرگه میدان آخ آخ چه کرده علی مجیدی، چه سوالی، به به جونم به این سوال. یعنی همه کار کردم تو این سوال، همه جوره اذیتت کردم، ولی در عوض بچه یادتون باشه من مفهومی درس میدم، ماحصلش میشه نتیجهی که داره بچه ها میگیره، ماحصلش میشه اون حال خوبی که شاگردهای من دارن، و فقط کافیه تو گوگل یه سرچ کنی، تو اینستاگرام بچرخی ببین این سوال سطحش فراتر از کنکور سراسریه، چون بازیت زدم. اولا خواستم ببینم این نکته رو بلدی یا نه، دوما یه قطر علکی دادم، اصلا الم 24 هم به کار نمی اومد، و اومدم دوتا قطر دادم. حالا یه طراح تو کنکور 1400 این کار کنه، اون دانش آموزی که نفهمیده باشه مطلب و واقعا قادر به پاسخگویی خواهد بود، میاد از کنکور بیرون شروع میکنه آی صد تا آشغالا رو آتیش بزنیم، چه میدونم فلان کس، حیا کن، سازمان سنجشو رها کن، آقا تقصیر خودته، میخواستی مفهومی درس بخونی که اگه کنکور سراسری سنگینش کرد دنبال مقصر نگردی، مقصر رو تو اون آینه باید پیدا کنی، تو نه من با تو هم. اون دانش آموزی که دنبال این نیست دنبال اینه. آه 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 تکنیک های زیر 2 ثانیه فیزیک را چه میدونم با یک قرص زد بزنید، این دروغایی که متاسفانه در فضای آموزش کشور در مجموعه های نامعتبر مطرح میشه. اینجا گاج اعتبار آموزش این مملکت. اگر من یه روزی خدایی نکرده بخوام اونجوری درس بدم، مطمئن باشید اولین کسی هستم که از مجموعه اخراج خواهم شد. ما اینجا هم قسمیم تا بالاترین کیفیت آموزش رو به شما بدیم. شاید خیلی ها خوششون نیاد، شاید خیلی ها بگن مجیدی مفهومی درس میده، شاید به ابتدا یه کوچولو کلاس من براشون دشوار باشه، ولی دست میذارم به اون قرآنی که هممون بهش معتقدیم، راه درست همینه رفیق، راه منطقی و مفهومی. آخر سوال باز هم تو رو به چالش کشیدم، ولی تو الان جواب میدی مگه میشه، مگه داریم، مگه میشه دانش آموز این همه در موردش صحبت کنی و جواب نده؟ بگو ببینم، میخوام عشق کنم تو کامنت ها. چند گاز است؟ نشیدم چند گاز است؟ خبریه یا سوالیه؟ سوالیه. ده به توانه؟ دم اونایی که گفتن 10^-4 گرم. من به این طولا نیازی نداشتم، من به این قطر حلقه نیازی نداشتم، من خیلی راحت میگم موسف رو دارم 4π ضرب در 10^-7، جریان رو هم دارم نیم یعنی 5^-10^-1، به روی دی یعنی قطر سیم که 1 میل باشه، به جاش می نویسم 10^-3، و در نهایت با رنگ آبی یه 10^-4 می نویسم، چون از من پرسیده چند گاز می شود. برو بریم 10^-3 رو آوردیم تو صورت، میگم خوش اومدی 10^-3، میگه بابا من 10^-3 هم. آقای مجید میگه آقا شما قبلا مخرج بودی 10^-3 ای، اومدی تو صورت رو سر ما جا داری، 10^-3 قدر خودتو بدون. میگه خب باشه من شروع میکنم اصلاحات، اول یه دونه از این کم میکنم پس میشم 10^-2. میگم با این 10^-4 بشم 10^-6، میگم آره مشکلی نداره، 10^-2 با 10^-4، 10^-6 با این 10^-7 کلن یه 10^-1 باقی میماند. 4-5 تا 20 تا 20π میگم وایسا 10^-1 رو توی ضرب کن، 20π تقسیم بر 10 میرسی به عدد 2π یعنی گزینه 1. چه حالی داد، چه حالی داد بچه، به من یه خیلی چسبید، به من خیلی چسبید و کلی انرژی ازتون گرفتم، کلی انرژی ازتون گرفتم. پس میخواستم این لحظه با تو خدافزی کنم و جلسه 0 رو به پایان برسونم، ولی مگه میشه از شما دل کند؟ 3 تست زیبا مهمان علی مجیدی و انتشارات بین‌المللی گاج خواهید بود، بعدش
ازتون خدافظی میکنم. تو هفته آینده رسماً کلاسمونو برای کنکور 1400 یک شنبه ساعت 4 تا 7 برگزار کنیم. سه تا تست و این نکته خیلی جذاب، مهمان من. بچه همه نگاه اینجا. من سوال ازتون میپرسم. دو تا پارامتر رو میخوایم با هم مقایسه کنیم. جفتشون تو صورتن. رابطه اینا چیه؟ خب هر بچه میگه آقا رابطهشون مستقیمه. یعنی چی رابطهشون مستقیمه؟ یعنی آقا اینو من زیاد کنم اینم زیاد میشه. میگم چرا؟ میگه خب جفتشون تو صورت دیگه. میگم حرفت منطقیه. میگم یه پارامتری تو صورته، یکی تو مخرجه. اینو زیاد میکنم میگم این کم شد، اینو کم میکنم این زیاد شد. رابطه این دوتا چیه؟ عکسه. حالا یه سوال مفهومی ازت بپرسم. ببین عزیزم، بیا اینجا. میو ان آی بروی ال، یه چیز رو دقت کردی؟ من امروز نیومدم دو فصل درس بدم ها، نیومدم یک فصل کامل درس بدم ها. بچه ها، من اومدم یه رابطه تو کنکور و سرسری تو متن کتاب درسی رو برداشتم، انقدر دارم عمیق روش میپردازم، در صورت که مطمئنن این در کتاب درسی با یه دو خط و یک مثال حل شده و کلن هم از دو تا تست هم تو مدرسه باید کار کرده باشم. اینطوری باید فیزیک رو یاد بگیرید. من اصطلاحا سر کلاس ها میگم فیزیک دان بشید نه فیزیک خان. به خدا فیزیک با دروس عمومی فرق میکنه. حتی دروس عمومی هم تو کنکورهای چند سال اخیر واقعا مفهومی شده. ببینید ادبیات 99 رو، بپرسید از استاد شاپوران، ببینید آیا کسی سطحی ادبیات بخونه در کنکور 99 میتونست پاسخ بده، میتونست سر بلند باشه یا نه. بچه‌ها فیزیک رو باید یاد بگیریم. بیا با من ببینم چی میشه. گفتم یه سیم لوله دارم با طول و تعداد دور مشخص، اونو از وسط نصف میکنم. یه چیز خیلی بدیهی، خیلی بدیهی. مخرج رو کم میکنم. میگه بزرگی میدان محور اصلی هر کدام از سیم لوله های جدید چند برابر میدان فلان است. یه سوال، رابطه میدان، همه ی حواس ها اینجا، رابطه میدان و ال مستقیمه یا عکسه؟ هر بچه ای میگه آقا قطعا رابطش عکسه. یعنی اگر من اینو کم کنم این چی میشه؟ زیاد میشه. اینو زیاد کنم این چی میشه؟ کم میشه. من اومدم ال رو یک دوم کردم، پس بی یک دوم میشه یا دو برابر میشه؟ بگو. آفرین، کاملا غلطه، یک برابر میشه. های چی شد چی شد چی شد؟ آقا مجید حواست نیست. آقا حواسم از گوش کن بابا جان، گوش کن، فدای تو بشم من. گوش کن داستان داره، همه حواس اینجا. یه صفحه سفید باز کنم به عشق خودتون. بیا اینجا ببینم. ببین عزیزم، N و L، من یه سیم لوله دارم با طول مشخص و تعداد حلقه مشخص. بچه ها اون تبر رو به من بدید. بدید بدو. تبر رو به من میدن. تبر رو برمیدارم، یکم بدن رو گرم میکنم، میذارم شتلق، اینو نصف میکنم، میپره بیرون. الوم آقا تو فقط طول اینو نصف نکردی، تو زدی چشش هم کور کردی، تو تعداد حلقش هم نصف کردی. چرا فقط به این توجه میکنی؟ چرا فکر میکنی اگر من بیام گوشون، چرا فکر میکنی اگر من بیام طول یک سیم لوله رو نصف کنم میدان دو برابر میشه؟ ای بابا گیری افتادیم ما. تو اگر این کارو بکنی عملا N رو هم نصف کردی. یک دوم و یک دوم با هم خط میخورن، به به، میدان یک برابر میشود و میدان تغییر نمیکند. بسیار بسیار عالی، مطمئنم همتون فهمیدید. اون چیزی که بچه ها گوش کنید برای سیم لوله ارزش داره نه تعداد حلقه است و نه طول سیم لوله است، عاشق تراکمه، عاشق مزه است، عاشق چگالیه. میگه آقا طولمو نصف کردی، اگه تعدادمو نصف کرده باشی که سیما نه به هم نزدیک شدن نه از هم دور شدن، میدان برای چی تغییر کنه؟ اینه ریزکاری های فیزیک بچه، اینه که میگن کار هر کسی نیست فیزیک کنکور بالا زدن، و دلیلش کار هر کسی نیست فیزیک رو مفهومی درس دادن. و
بچه ها با همین چیزی که بهتون آموزش دادم مطمئنم الان خیلی هاتون سوتی میدید، خیلی هاتون. آقا نه، بیا ببین، بیا ببین، بیا یه دونه واسه دیگه سوال میارم این قبلی. بفهمو بفهمو نکن بیا ازم بیا. یک دو سه. سیم لوله ای خوب گوش کنه دارای مقاومت آر را به باتری ایدئالی متصل میکنی. متصل اصلا کار ندارم. یه سیم لوله دارم، به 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 به، چه سیم لوله ای NL، اینو اومدم به یه باتری مثلا وصل کردم، اصلا کاری به شکلش ندارم. من از بچگی نقاشیم افتضاح بوده، همه میدونن. بچه ها تبر رو بده. میگم باز دوباره دست به تبر شدی. میگم آره گوش کن ببین، این تبر رو برمیدارم زرتی میزنم یا نصف میکنم. یعنی دوباره آقای مجیدی میخوای الهشو نصف کنی؟ میگم آره قربونت. دوباره تعداد حلقم هم نصف میشه. این دفعه گول نخوردی؟ میبینیم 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 حالا زیاد بودن میگفتن گول نمیخوریم. مجددن به همون باتری وصل میکنی، اندازه میدان چند برابر میشه. مطمئن باشید اکثریت بچه ها میزنن گزینه دو به اشتباه. آقای مجیدی خودت الان گفتی آقا چرا ثبات شخصیت نداری؟ الان خودت گفتی. میگم آره منکر نمیشم، من منکر نمیشم. من بهت گفتم اگر با تبر بزنم اینو یک دوم کنم، اینم یک دوم میشه، یک دوم با یک دوم میره و میشه یک برابر. آره عزیزم، ولی این سوال با سوال قبلی یه فرقی میکنه. حواست اینجا هست یا نه؟ ببین گفتم وقتی که نصف کردیم مجددن به همون باتری وصل میکنیم. این فرق این سوال با سوال قبل. اگه اینو مجدد به باتری وصل کنیم میدونی چی میشه؟ قبول داری که ذات کثیف N بود L به روی دو پیار؟ میگیم بله. L طول سیم لوله یا طول سیم خرکی؟ آفرین، طول سیم خرکی. قبول داری که اگر با تبر بزنم سیم لولهمو نصف کنم تعداد نصف میشه؟ میگه آره منطقیه، صحبت کردی. میگم خب آخه مومن طول سیمی هم که مصرف کردی طبیعتا نصف میشه. ناگو اگر اینجا 6 متر شما سیم مصرف کردی نصفش کنی خب میشه 3 متر. اگر اینجا شما 10 متر سیم دور این پیچاندی الان 5 متر پیچاندی. خب آخه چه فرقی میکنه اصلا؟ چه ربطی داره؟ میگم بابا وایسا، مگه مقاومت یک قطعه رو ال آم نبود؟ اینجاست که باید بگه الله اکبر. از این جلال شکوه چی داری میگی مجیدی؟ میگم میخوام طول سیم رو ربطش بدم به مقاومت. به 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 به، شما با این کاری که کردی اصلا حواست بود که طول سیمم نصف کردی؟ کچی آقا، میگم صدا تو نبر بالا، کچی آقا کچی آقا رو ننداز. حواست بود طول سیمو نصف کردی؟ میگی خب چه ربطی داری کچی؟ میگم آقا طول سیمو نصف کنی مقاومت رو نصف کردی. باز میگی پررو پررو کچی. ای بابا ای بابا، مقاومت رو نصف کنی به همون باتری قبلی وصل کنی. یه سوال ازتون دارم، مگه مقاومت و جریان رابطه شون عکس نیست؟ اونی که گرفت باید بگه آقا دمش گرم، آقا دم انتشارات گاز گرم، دم بچه های پشت صحنه گرم. چی کار دارن میکنن تو کلاساشون؟ شما مقاومت رو نصف کردی، جریان دو برابر شده. موهای ننه آیدی لولهیه الش یک دوم، انش یک دوم. درسته از تست قبلی میدونی اینا با هم خط میخوره آقای زرنگ، خانم زرنگ، ولی حواست به جریان نبود. جریان دو برابر شده، میدان دو برابر میشه. یا الله یا الله، چه خبره تو این کلاس مدرسه آنلاین گاج؟
چی کار میخواد بکنه این پسر جوونه تو کلاساش؟ میخواد چی کار بکنه؟ دوباره تو آقا میشه دوباره توضیح بدی؟ به خدا ده بارم بخوای توضیح میدم. یه بار دیگه واسه توضیح میدم، خوب گوش کنی به خدا یاد میگیری. بیا اینجا. تو سوال قبلی نگفته بود که سیم لوله رو به همان باتری متصل میکنیم؟ سوال قبلی نگاه کنید، آخرش گفته بود جریان در هر دو حالت با هم برابره. یعنی اصلا تو فکرت سمت این که بخواد خنجر از پشت بهت زده بشه از طرف جریان، اصلا فکرت این سمت هم نرفت، اصلا باش فکر هم نکردی. تمام فکر تو تو سوال قبلی درگیر تعداد حلقه و طول سیمیله بود، یک دوم یک دوم یه برابر. ولی بچه تو سوال قبلی تو همه حواست رو گذاشتی به ان و ال، غافل شدی از جریان. تو حواست هست که اگر طول یک استوانه یا سیمیله رو بزنی نصف کنی تعداد حلقه رو نصف کردی؟ میگه آره. میگم خب شما وقتی تعداد حلقه رو نصف کنی طول سیمی هم که دورشه رو نصف کردی، قبوله؟ میگه آره قبوله. میگم خب دیگه همینجا، دیگه ده همینجا ضربه خوردی. طول سیم رو نصف کنی مقاومت رو الام، مقاومت با طول سیم رابطهش مگه مستقیم نیست مامن؟ اگر طول رو نصف کنی مقاومت مگه یک دوم نمیشه؟ میگه آره. میگم خب اگر باتری همون باتری باشه مقاومت نصفشه، رابطه هم اگه عکس نیست، جریان دو برابر میشه. جریانی که دو برابر شده میدان شما رو دو برابر میکنن. و این است کلاس آنلاین به سبک علی مجیدی. یه سوال دیگه و خداحافظی با شما عزیزان در جلسه صفر. خیلی بازم بچه براتون اسلاید آماده کرده بودم، کلی حرف خفن دیگه واسه تون داشتم. مطمئن باشید تا آخر سال جلسه ای نخواهیم داشت که اینجوری LCD و مانیتور رو نگاه نکنی. هر جلسه واسه یه چیزایی دارم که به ذهنت حتی خطور نکرده باشه و تو کتابی نخونیش. یه سوال دیگه و آخرین سوال و خداحافظی از این جمعیت کثیری که دارن جلسه صفر ما رو مشاهده میکنن. سیمیله دارای این حلقه و طول ال است. زمانی که این سیمیله را گوش کن به اختلاف پتانسیل وی وصل میکنیم، میدان بیه. این سیمیله را به 6 قسمت مساوی تقسیم میکنیم. دوباره مون آی به روی ال. دوباره قرار سیمیله هم بردارم تیکه تیکه کنم. ای نامردا، ای نامردا، قرار تعداد حلقه N بشه N ششم. میگن آره. میگم چون طولش شده L ششم. میگم پس بچه ها به این لفظه حواسمون هست، گفته به همان اختلاف پتانسیل وصل کنیم. پس دوباره خنجر از پشت نخوری یا از یه سوراخ آدم دوبار نیش نمیخوره ها. این که تعداد حلقم 1/6 شده یعنی طول سیم مصرفیم 1/6 شده، یعنی مقاومتم هم 1/6 شده، یعنی جریانم 6 برابر شده. به به، پس اینا این خط میخورن. 1/6 شدنش و 1/6 شدنش اصلا مهم نیست. اینی که این وسط داره آقایی میکنه، اینی که این وسط داره بازی رو میچرخونه، چیزی نیست جز جریان. جریانی که 6 برابر شده و قرار میدان من رو 6 برابر کنه. و جواب گزینه 2 و تمام. رفقا ساعت 5:25 است و جلسه صفر رو به من گفته بودن بین 30 نهایتاً 40 برگزار کن تا جلسه رسمی هفته آینده که 8 رسمن مدرسه آنلاین از 8 اگه اشتباه نکنم شروع بشه. ولی اینقدر حال کردم، اینقدر کامنت مثبت ازتون دیدم، اینقدر سوالای خوبی ازتون دیدم که یک ساعت و نیم یک ساعت رو گفتم کلاس رو ادامه بدیم. مطمئن باشید جلسات آینده رأس ساعت 4 شروع میکنیم و 7 و خورده ای تمومش میکنیم و و و و و بچه ها
امکان پاسخگویی به تک تک سوالات شما رو داریم. بنده و 12 پشتیبان که از دانش آموزان رتبه سالهای گذشته هستن قراره پاسخ بدن به تمام سوالات شما، سوالات درسی، سوالاتی که پیرامون نحوه مطالعه حتی درس فیزیک ممکنه باشه. به تک تک سوالات پاسخ میدی، فقط به دلیل حجم بالای تعداد سوالات که قطعاً انتشارات گاج پر مخاطب ترین کلاس آنلاین کشور خواهد شد، یک کوچولو ممکنه با تأخیر یکی دو روزه پاسخ بدیم، ولی مطمئن باشید پاسخگو تک تک سوالاتتون هستیم. مرسی از نگاهتون، مرسی از انرژی مثبتتون. مطمئن باشید علی مجیدی تمام وجودش رو برای شما میذاره. تا هفته آینده ساعت 7 مراقب خودتون باشید. یا حق.